در مسیر اربعین هر سال تعداد زیادی گوشواره بین بچه‌ها پخش میکنیم. چرا؟ اینو البته من انجام ندادم، من خودم یه دوستامون انجام دادم و من باشون شریک شدم. اینه که از ما پذیرایی میکردن، این بچه رفتن فکر کنم یه 2-3 هزار بسته های گوشواره و دستبند و مثلا برای پسر بچه ها ماشین و اینو من خودم چند تاشو دادم و میدیدم که چقدر این بچه ها ذوق میکردن. آخه حالا چیزی هم نیست، یه گوشواره مثلا پلاستیکی هم که بهش میدی اینو نگاه میکرد تو دستش، میرفت به پدرش و مادرش نشون میداد. چرا گوشواره؟ یا رقیه یا رقیه یا رقیه. آخه تو این مسیر خیلی از گوشوارهای دخترای امام حسین رو بردن. یه شخصی میخواست گوشواره‌ای که از نازدانه‌های ابی عبدالله یا اونایی که کربلا بودن داشت میکند اینو و گریه میکرد. گفت تو که داری گوشواره منو میدوزی چرا گریه میکنی؟ واقعا اگه من ندوزدم کسی دیگه میدوزه. اگر اذیت کردم ببخش آقا، با هر کسی غیر از تو زبونم لا، اگر رفاقت کردم ببخش آقا.